سلام دوستای عزیز. یکی از مناطق توریستی استانبول میخوام به شما معرفی کنم. به احتمال خیلی زیاد خیلیاتون اونجا رو نمیشناسید. اینجایی که میخوایم بریم اسمش پومباغ است. از تکیرداغ، یعنی از استانبول به تکیرداغ و از تکیرداغ تا اونجا مسافت خیلی میکنیم. الان ما در ایستگاه متروبوس جمهوریت هستیم. سوار مترو بشیم یا ایستگاه بالاتر ایستگاه هادمیکوی پیاده میشیم و اونجا با میلیبوس‌های تکیرداغ به سمت تکیرداغ و از اونجا با میلیبوس‌های پومباغ به سمت پومباغ حرکت میکنیم. بازم براتون استوری میذارم تا مراحل رسیدن به این نقطه توریستی رو بهتون نشون بدم. موفق باشید. دوستان اینجا همون ایستگاه هادمیکوی یا بیکند، جدیدن اسمش رو بیکند کردن. اینجا پیاده میشید و از بالا بر پیاده که بالا میریم سمت راست میلیبوس‌های تکیرداغ اونجا منتظر مسافر هستن. این سمت راست اتوبان. همونطور که میبینید میلیبوس‌های تکیرداغ اینجا منتظر هستن. تکیرداغ بلیکدوزو نوشته. اینم چورلو میره. تکیرداغ که این منطقه پیاده میشید و اینجا سوار مینیبوس‌های پومبا میشید. مینیبوساش هم اینجا. ساحل آلتینووا، ساحل زیبا و اینجا منطقه آلتینووا نزدیک تکیرداغ، ما بین تکیرداغ و پومبا.